سلام بچه ها، من شیوا هستم و تو این ویدیو میخوام خیلی واقعی و صادقانه بگم که زندگی تو شهر بریزبن چه شکلیه. وقتی که شما به یه شهری سفر میکنید فقط جنبه مثبت و جنبه خوشگذرونیشو میبینید و دیگه اون جنبه‌ای که زندگی واقعی توی یه شهر چه شکلیه رو نمیبینید. برای ما بریزبن اینطوری بود. قبل از اینکه ما بیایم بریزبن 3 سال پیش که اومدیم، تقریبا 3 ساله که اومدیم، من همیشه فکر میکردم که اینجا همیشه تابستون، فعالیت‌های آبی میتونم داشته باشم و خیلی خوبه که همیشه تابستون باشه. مخصوصا وقتی که ما از ادلاید اومدیم، ادلاید سرد بود و همیشه برای من این خیلی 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 چیز جالبی بود که من دوست دارم همیشه توی تابستون باشم، شنا کنم، فعالیت‌هایی مثل دوچرخه سواری و فعالیت‌های ادور اکتیویتی داشته باشم. ولی خب وقتی که ما اومدیم اینجا، اونطوری که زندگی توی بریزبن اونطوری که با تصوراتمون بود 100% یکی نبود. خیلی خوبه ها، من خیلی اینجا رو دوست دارم، ولی اونطوری هم که تصور میکردیم اونطوری هم نیستش. حالا من تو این ویدیو میگم چرا و 10 تا نکته هم اینجا براتون نوشتم که دیروز براتون نوشتم که در مورد تجربیات 3 ساله من در زندگی در بریزبنه که میخوام با شما در اشتراک بذارم. در ضمن اینجا من توی حیاط خونم تدی هم نشسته پیش من که اگه تدی سر و صدا کرد خلاصه ببخشید دیگه. خب نکته شماره 1 آب و هواست. ببینین آب و هوا اینجا خیلی خوبه، یا اینکه اگه اینکه توی شهر زندگی میکنید مثلا ملبورن یا ادلاید و اینا، چون که آب و هوای سردتره خیلی خیلی زیبا به نظر میرسه و هست، اگه هوا خوب باشه هستش، ولی واقعیت اینه که بعضی وقتا اینجا یعنی گرما بیش از حد میشه، مخصوصا تابستونا خیلی شرجی و گرمه. یعنی مثلا بیشتر موقع ها شرجی گرمه و این دیگه گرمای بیش از حد دیگه آدم خسته میشه دیگه. اونطوری نیستش که وای الان بشینم بیرون غذا بخورم، چون اینقدر گرمه واقعا، یا مثلا برم دوچرخه سواری کنم و اینا. بعضی وقتا اینقدر گرمه ما از گرما نمیتونیم بیرون، یا اینکه انقدر شرجیه که یا موهاتو صاف میکنی یا یه آرایشی میکنی همش خراب میشه. این از این. ولی زمستونهای خیلی خیلی قشنگی داره نسبت به حتی جنوب استرالیا. ما اولا که اومده بودیم حتی با تیشرت میگشتیم، اینجا الان یه ذره بدنمون به این آب و هوا اینجا عادت کرده، ولی بازم آب و هوای اینجا توی زمستون پاییز واقعا قشنگه، خیلی خوبه. اگه آفتابی هم باشه که خیلی خوبه، ولی اگه دیگه شرجی هم هست دیگه، اینم باید در نظر بگیریم. یه نکته دیگه هم اینه که یه بارونهای خیلی خیلی نیمه استوایی میاد اینجا که واقعا من اولین باری که اومده بودم اینجا تعجب کردم. این بارونا رو واقعا من هیچ جا ندیدم. بارونای خیلی شدیدیه، انگار مثلا شیر آب باز کردی همینطوری شور آب میریزه، اینطوری شدیده. طوفانای شدیدی داره، بعضی وقتا طوفانا انقدر شدیده که برق قطع میشه. برای حتی ما شده بود که 2-3 روز برق نداشتیم، بعضیا بودن که حتی تا یه هفته یا بیشتر هم برق نداشتن. به خاطر همین مشکلات اینطوری هم هست. فکر نکنین که اینجا همیشه آفتابی قشنگ، نه، شرجی هست. بعضی وقتا خیلی گرم میشه، پدر آدم در میاد.
بعضی وقتا باروناش واقعا وحشتناکه، بارونای طوفانای استوایی، اینا رو هم باید در نظر بگیریم. ولی یه چیزی بگم، اگه هوای بریزبین کوینزلند آفتابی و قشنگ باشه واقعا قشنگه. خب نکته دومی که اینجا نوشتم من طبیعت بی‌نظیرش بریزبین و کوینزلند. طبیعت بریزبین تقریبا یا همون کوینزلند، حالا من شمال کوینزلند رو نمیگم، همین بریزبین و اطرافش رو میگم، حالت نیمه استوایی داره، بنابراین خیلی قشنگه. یه چیز خاصیه که من که تا حالا در منطقه نیمه استوایی زندگی نکردم، برای من یه چیز خاص و یه چیز خیلی قشنگ بود و یه تجربه خاصی بود. ببینید بریزبین خیلی جاها داره، مثل برین ساوت بنک، ویدیوشو قبلا هم گذاشتم، منکوتا بوتانیک گاردن یا بوتانیک گاردنی که تو شهر، ویدیوی منکوتا هم گذاشتم که میتونید برین طبیعت بی‌نظیرش هم ببینید. دیگه خیلی جاها اطراف بریزبین هست، خیلی طبیعت قشنگی داره. بعدش شما با 1 ساعت رانندگی قشنگ میتونید برین گولد کوست که بازم گولد کوست یه طبیعت بی‌نظیری داره. گولد کوست هینترلنده که واقعا قشنگه. رینی فارست، جنگل های استوایی و نیمه استوایی که من واقعا هیچ وقت از دیدن اونا سیر نمیشم. بعد شما با 2 ساعت رانندگی میتونید برید نوسا که بازم یه بهشتیه برای خودش. ویدیوی نوسا رو من قبلا توی کانال یوتیوبم گذاشتم. 2 ساعت هم رانندگی از جنوب میریم به سمت بارون بی، اونجا خیلی قشنگه، سواحل خیلی قشنگی داره. البته توی بریزبین نه، ولی همین در اطراف بریزبین مثل گولد کوست، نوسا، سانشاین کوست سواحل خیلی قشنگیه. کلا منظره کوینزلند، مناظر اطرافش واقعا بی‌نظیر و خاصیه. خب یه ذره نوشیدنی بخورم بعد ادامه نکته ها رو بهتون بگم. نکته شماره 3 تفریح و سرگرمیه. ببینید من الان قبلا همین نکته قبلی که گفتم از طبیعت بی‌نظیرش بهتون گفتم، ولی اینجا میخوام از تفریح و سرگرمی صحبت کنم. ببین تفریح و سرگرمی اینجا زیاده، حداقل نسبت من که تو ادلاید بودم نسبت به ادلاید خیلی بیشتره تفریح و سرگرمی، مخصوصا توی گولد کوست. بریزبین اونچنان بازم تفریح و سرگرمی نسبت به گولد کوست نداره. گولد کوست شهر توریستی تره، ولی باز هم من میگم تفریح و سرگرمی اینجا زیاده که شما اینجا میتونید بازم برین ساوت بنک، اینجا کروز سوار شین، بعد جت اسکی اجاره کنین. توی گولد کوست با 1 ساعت رانندگی کردن پر تفریحات و سرگرمی های مختلفه. بزرگترین پارک آبی استرالیا توی گولد کوست، وت اند وایلد، سی ورد، دیگه چیزهای مختلف، انواع اقسام تیم پارک ها رو داره. ببین الان سگ این تدی داره پارس میکنه، ببخشید دیگه. بعد کجا بودم؟ این که بعد مثلا چیزهای مختلفی هم داره، مثلا گو کارت داره، از این ماشینای کوچیک که میتونید سوار شین، و خلاصه که خیلی چیزهای مختلف هستش، مخصوصا تو گولد کوست. هر چقدر یعنی هیچ وقت حوصله آدم سر نمیره، پر رستوران و کافه ها و بارا و بیچ کلاب و اینا هستش. خلاصه که تفریح و سرگرمی خیلی
زیاده، مخصوصا تو گولد کوست. کلا اینو بگم که گولد کوست شهر نسبت به بریزبن شهر سرزنده تریه، ولی خب فاصلش هم با بریزبن فقط 1 ساعت رانندگیه. نکته شماره 4، سبک زندگی ساحلی. خب ما قبل از اینکه بیایم بریزبن فکر میکردیم که اگه ما بیایم بریزبن خیلی میتونیم این بیچ لایف استایل یا سبک زندگی ساحلی داشته باشیم، میتونیم بریم هر روز دریا شنا کنیم، مخصوصا که هوا خوبه، مخصوصا اینکه آره اینطوری فکر میکنیم، ولی در واقع اینطوری نیست. چرا؟ چون که بریزبن ساحلاش برای شنا کردن مناسب نیست. دریا داره ها، ولی زیاد کسی اونطوری نمیره تو دریا شنا کنه، موج سواری کنه. بنابراین این بیچ لایف استایل یا سبک زندگی ساحلی اینجا نیست. بازم میگم اگه شما این زندگی رو ترجیح میدین، گولد کوست خیلی خیلی بهتره برای شما تا بریزبن. بعدش هم این که وقتی که آدم یه جا زندگی میکنه سر شلوغ میشه دیگه، هر روز نمیتونه 1 ساعت 1.5 ساعت رانندگی کنه، بلند شه بره گولد کوست یا سانشاین کوست شنا کنه. اینا اینطوری هستش. ولی یه نکته بگم که اینجا استخرهای روباز خیلی زیاده، بیشتر خونه ها استخر دارن، استخر عمومی هم زیاده، باشگاه استخر داره. من بیشتر میرم از استخر باشگاه استفاده میکنم. استخر روباز داره، روبسته داره. خونم که بخواین اجاره کنی بیشتر خونه ها استخر داره که اینش خیلی خوبه. حتی توی ساوت بانک هم یه ساحل مصنوعی درست کردن که مردم میتونن برن اونجا و شنا کنن کاملا مجانی، که بازم ویدیوش هستش توی کانال من، توی ویدیوی ساوت بانک. خب میریم سراغ نکته شماره 5، حال و هوای شهر یا وایب شهر. ببین من ادلاید زندگی کردم، سیدنی هم زندگی کردم. نسبت به این 2 شهر میسنجم. ادلاید خیلی شهر آرومیه، سیدنی شلوغ‌ترین شهر استرالیا است. نسبت به ادلاید آره شلوغ‌تره، جنب و جوش بیشتره. ما که اومده بودیم اینجا فکر میکنیم وای چقدر خوبه، شهر لایف تریه و اینا. نسبت به سیدنی آرومتره، خلوتتره. کلا یه چیزیه بین سیدنی و ادلاید. یعنی اگه این زندگی این حد وسط رو دوست دارید، نه خیلی آروم نه خیلی شلوغ، اینجا خیلی خیلی مناسب برای شماست. فرصت شغلی هم دقیقاً بین این 2 تاست، یعنی نه این سیدنی خیلی هزینه های مسکن بالاتره، نه این ادلاید پایین تره. بعد یه نکته این که اینجا بگم مردم اینجا واقعا ریلکسن، خیلی مهربونن، فرندلی‌ان. خیلی لباسای رنگی میپوشن نسبت به ادلاید و ملبورن. مردم خیلی لباسای رنگی میپوشن که من اینو خیلی دوست دارم و کژوال تر هستن. خیلی اکتیون مردم اینجا. میبینیم که اینجا بیرون میدوئن، دم ساحل میدوئن، خیلی اکتیون. خب این بیشترش هم به خاطر آب و هواه، ولی آره کلا مردم اینطورین. به نظر من یکم اکتیو ترن نسبت به ادلاید و ادلاید، حداقل جایی که بودم باید صحبت کنم. اوکی میریم سراغ نکته شماره 6 که من این بدترین نکته است. من از این مورد خیلی بدم میاد. وجود جک و جونورهای مختلف و رطوبتشه. یعنی من چیزی که بریزبن من واقعا دوست ندارم این جک و جونوراشه که من واقعا از جک و جونور میترسم. خب وقتی که بریزبن زندگی میکنید انگار، یا همون کوینزلند اطراف بریزبن، حالا شمال هر چی شمالتر برین که بدتره،
انگار وسط یه جنگلی، یه عالمه مثلا درخت و خیلی انگار مثلا توی جنگل اومدن خونه ساختن، اینطوریه. ولی این خوبه ها، اینو بگم که این خوبه، ولی مشکلات خاص خودش هم داره. اینه که خب جک و جونور زیاده، جک و جونور، عنکبوت هست دیگه، مارمولک هست، ایگوانا هست، مار دیدم. مار نه تنها من مار دیدم توی رینی فارست، پارک نیمه استوایی، مار وسط خیابونم حتی من دیدم که یه مار حالا همچین گنده هم نه، ولی مار 1 متری 1 متر و نیمی هم من تو خیابون دیدم. ولی واقعا من تو ادلاید همچین چیزی ندیده بودم. بعد کنتو هست که ما دم خونمون زیاده، واقعا من واقعا میترسم. ببین کنتو یه قورباغه هاییه که خیلی زشتن، فقط هم توی کوینزلنده. بعدش هم برای اگه حیوان خونگی داشته باشید مثل سگ و گربه و اینا، واقعا خطرناکه. یعنی اگه اونا برن لیس بزنن و اینا، کشنده است. خوشبختانه صبح نمیان، وقتی که هوا تاریک میشه، بارون بیاد و رطوبت زیاد باشه میان، سر کلشون پیدا میشه. زمستونام زیاد نیستن، یعنی من واقعا 1-2 بار بیشتر ندیدم. بیشترش توی تابستونا میبینیم. به خاطر همین ما هیچ وقت اجازه نمیدیم تدی خودش تنهایی بلنشه بره دستشویی تو حیاط شب که میشه. همیشه با قلاده میبریمش دستشویی. ببینید این مشکلات هم داره متاسفانه. بعدش هم که خفاش میبینی و یعنی مثلا انگار توی جنگل زندگی میکنی. مشکلات هم هست. بعدش هم که مشکل رطوبتی داره، اینکه بعضی وقتا خیلی هوا سنگینه، سخته که لباس خوش بشه، یه ماتو صاف میکنی، یه آرایش میکنی، سخته که اینطوری همینطوری ثابت بمونه. این مشکلات هم داره. خب بریم سراغ نکته شماره 7. یه نوشیدنی دوباره من بخورم، ادامه حرفمو میزنم. خب امیدوارم که تا اینجای ویدیو از این ویدیو لذت برده باشین. اگه تا حالا از این ویدیو لذت بردین یه لایک کنین که من انرژی بگیرم، سابسکرایب کنین. خب بریم سراغ نکته شماره 7. راجع به هزینه های بریزبین صحبت کنم. تا حالا راجع به طبیعتش صحبت کردم، حالا میخوام راجع به سیستم اینجا، مثلا هزینه، بعد مثلا کار پیدا کردن چطوری و حمل و نقل و اینا صحبت کنم. خب میریم سراغ گزینه هزینه. ببینید هزینه های خورد و خوراک و پوشاک و اینا همه جای استرالیا تقریبا یکیه. هزینه مسکن اینجا نسبت به سیدنی ارزون تره. کلا سیدنی گرونترین شهر تو استرالیاست و واقعا هم یکی از گرونترین شهرهای دنیاست. فکر کنم 2مین شهر گرون دنیاست. این از این. نسبت به ادلاید ارزون تره. نسبت به ادلاید گرون تره. هزینه مسکن، اجاره بخواین بکنین یا بخواین خونه بخرین، گرون تره. یه چیزی راجع به ملبورن بگم که خیلی جالبه. آره قبلا هزینه مسکن توی بریزبین ارزون تر بود تا ملبورن، ولی الان گرون تر شده. یعنی مسکن، به نظر من هزینه مسکن توی بریزبین از ملبورن گرون تره. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه وقتی کرونا اومد خیلی از مردم از ملبورن و ادلاید و حتی سیدنی، یه مقدارم از سیدنی میبینم ولی بیشتر از ملبورن یا ادلاید اومدن اینجا. به خاطر اینکه یه عالمه مردم اومدن مهاجرت کردن از شهرهای دیگه استرالیا اومدن بریزبین، به خاطر همین هزینه های مسکن گرونتر شده.
سخت‌تر میشه خونه اینجا پیدا کرد. این از این. بعد یه نکته دیگه راجع به هزینه آب و برق و ایناست که هزینه آب و برق هم که کلا تو استرالیا گرونه، ولی به نظر من آب و برق و گاز، ولی به نظر من از ادلاید ارزون تره. ادلاید هزینه گاز و برقش کلا گرون بود. این تجربه‌ای بود که من توی ادلاید زندگی میکردم. یه چیز دیگه هزینه حمل و نقل، مثلا پابلیک ترانسپورت، مثلا اتوبوس و قطار ایناش خیلی خوبه. فقط 50 بلیتش فقط 50 سنته. شما حتی از بریزبین هم بخواین با قطار برین گولد کوست فقط 50 سنت بیشتر نمیدین. قبلا که ما اومدیم اینطوری نبود، گرون بود، ولی خب الان دیگه 50 سنت. نمیدونم این 50 سنت تا که ادامه داشته باشه، ولی خب هست دیگه. بعد اینجا تاله که وقتی که از یه قسمت های رد میشین باید پول تالو بدین. ادلاید نبود بازم، ولی خب اینجا هست. ما هیچ وقت از تال نمیریم، میتونیم از یه مسیرهای انتخاب کنیم که تال نداشته باشه. خب این از این. بریم سراغ نکته شماره 8، بازار کار. خب اینم یه چیز خیلی مهمیه، یه فاکتور خیلی خیلی مهمیه. بازم اینجا من با سیدنی و ملبورن و ادلاید مقایسه میکنم. بازار کار اینجا خوبه، نسبت به ادلاید خیلی بهتره، ولی در واقع یه حقیقتیه این که نسبت به سیدنی و ملبورن اونقدر، یعنی اون سیستم کاری، اون بازار کار اونجا بهتره، سیدنی و ملبورن بهتره، ولی بازم خوبه. یعنی مثلا میتونین کار پیدا کنید و اینا. یه سری رشته هایی هستش مثل فشن دیزاین یا کارهای کریتیو، توی ملبورن و سیدنی اینجور کارا بهتره، بازار کارشون بیشتره، ولی در کل بازار کار اینجا هم خوبه. بعد یه نکته دیگه هم که المپیک 2032 قرار اینجا برگزار بشه که فرصت‌های کاری زیادی رو میاره اینجا. یه نکته بگم که من همیشه گولد کوست رو دوست دارم، حتی کارم هم توی گولد کوسته، ولی فرصت‌های کاری توی بریزبین نسبت به گولد کوست بیشتره. بعضی مردم گولد کوست زندگی میکنن و به خاطر لایف استایلشون، سبک زندگیشون و سر محیط کارشون توی بریزبینه. کلا هم احساس میکنم که کارهای فنی مثل لوله کشی و برقکاری و از این کارهای فنی اینجا بیشتره. من نظرم اینه، اینجور کارا رو من بیشتر اینجا میبینم. خب بریم سراغ نکته شماره 9. تا حالا از این ویدیو خوشتون اومده؟ چطور بوده؟ مفید بوده واقعا براتون یا نه؟ اوکی. حمل و نقل عمومیشه. سیستم حمل و نقل عمومی اینجا خوبه، بد نیست، ولی بازم عین سیدنی نیستش که من همین تازگی از سیدنی بودم، واقعا قطار تون می اومد، یعنی اینطوری نیستش. یا اینکه تو موقعی که توی اروپا هستید اصلا واقعا ماشین احتیاج ندارید، سیستم قطار هست، اتوبوس هست. اینطوری نیست. هنوزم شما اینجا نیاز به ماشین دارید، مخصوصا اینکه فاصله شهرها خیلی زیاده، فاصله جاهای مختلف زیاده، شما ماشین دارید. ولی میگم بدم نیست، اینجا اتوبوس هست، قطار هست، میتونید از اینجا برین گولد کوست. بعد فری هست، سیستم حمل و نقل دریاییه که میتونید جاهای مختلف برید. سیتی کت داره، کیتی کت داره، تمیز و مرتبه، و فقط اینکه 50 سنت هم که بیشتر نیست. یه نکته‌ای که بگم من اومدم اینجا اشتباه کردم اینه که موقعی که
شما وارد بریزبن میشین، میخواین از وسیله نقلیه استفاده کنید، کارتتون رو موقع سوار شدن یه بار تپ میکنید و موقع پیاده شدن هم یک بار دیگه تپ میکنید، که یعنی 2 بار، که 50 سنت ازتون کم بشه. وگرنه پول بیشتر، یعنی الان که 50 سنت شارژ میکنن، اگه یه بار فقط تپ کنین $2.5 ازتون شارژ میکنن. اینو حواستون باشه که اگه اومدین بریزبن یا کوینزلند این اشتباه منو انجام ندید. خب میرسیم به نکته شماره 10. نکته شماره 10 کیفیت غذایی. ببینید من کیفیت غذایی ملبورن، سیدنی، ادلاید رو ترجیح میدم به اینجا. وقتی که وارد بریزبن شدیم یا کوینزلند، پر بود از مثلا مکدونالد، KFC و چیزهای مختلف. خیلی کامرشال، خیلی شهر کامرشیالی به نظر می رسید و همچنین مثلا اینطوری بود، شهری بود که یه عالمه وقتی رانندگی کردیم چیزی که به نظر ما رسید این بود، وای چقدر مکدونالد زیاده، KFC و اینا خیلی بود. یعنی واقعا انقدر بود که ما تعجب کردیم. مثلا اونطوری شهر بوتیک توری نیست که ببینی مثلا مثل ادلاید بوتیک های کوچیک داره یا رستوران های بوتیک توری خاصی داره. هستش مثلا اگه برین من تنبورین و اونطور جاها هست، ولی تو خود بریزبن نیستش زیاد. به خاطر همین خب کیفیت غذاییش اونطوری که من توی سیدنی، ملبورن، ادلاید تجربه کردم اونطوری نیستش. اینو بگم که من غذاهای کیفیت غذایی توی گولد کوست بازم ترجیح میدم به بریزبن. شاید توریستی تر باشه ترجیح میدم، ولی خب اینجا اینطوری نیست. شاید من زیاد نمیدونم رستوران ها، کافه ها رو. اگه شما جایی رو میشناسین که خوب باشه به من بگین، من بتونم برم و تجربه کنم. یه نکته دیگه هم فهمیدم که اینه که رستوران ها بیشتر از کافه است. اونطوری به نظر من فرهنگ کافه کالچر این جنوب ملبورن و ادلاید و اینا اینجا نیستش، ولی خب تعداد رستوران ها بیشتره. این چیزی بود که من دارم میبینم. خب بریم راجع به نکته هاش گفتم. یه چیزی هم که من اینجا اضافه کنم اینه که ما اینجا دیلایت سیوینگ نداریم، یعنی اینکه ساعتمون اصلا جلو عقب نمیبریم. عین خود احمدی نژاد عمل میکنیم. اون موقع که رئیس جمهور شده بود و ساعتها رو جلو عقب نمیبرد، ما هم دقیقا هم. خب علتش چیه که ساعتها رو جلو عقب نمیبریم؟ اینه که آفتاب خیلی زود طلوع میکنه، به خصوص شمال کوینزلند، و مردم نمیخوان که ساعت رسمی دیرتر بشه. یک علتش اینه. بعدش هم این که برای صنایع کشاورزی و دامداری اگه این کارو بکنن دردسر داره. اینم یه نکته دیگه. و این که مردم مناطق گرمسیر مخصوصا شمال کوینزلند نمیخوان که عصرها حتی از اینم که هست گرمتر و طولانی تر باشه. چند بار رفراندوم گذاشتن ولی مردم گفتن نه. بعد اینجا که یه چیز دیگه هم که ما تعجب کردیم اومدیم اینجا، خیلی خیلی زود خورشید زود طلوع میکرد، حتی نسبت به ادلاید خیلی زودتر طلوع میکرد و خیلی هم زود غروب میکنه. خب ببینید این تجربیاتی بود که من تو این زندگی 3 ساله در کوینزلند داشتم، تجربیات خودم رو داشتم گفتم که بیام به شما در اشتراک بذارم. اگه شما هم یه تجربه‌ای دارین حتما بیاین به من بگین. خیلیاشو خیلی دوست داشتم، بعضیاش هم دوست ندارم، مثل جک و جونورا و گرمای بیش از حدش هم زیاد دوست ندارم. شما هم اگه تجربه یا سوالی دارین حتما تو کامنتاتون بذارین.
اگه از این ویدیوی من لذت بردین لایک بکنید که من انرژی بیشتری بگیرم و سابسکرایبم بکنید که از ویدیوهای بعدی من راجع به بریزبین و کوینزلند و یا از استرالیا با خبر بشید. مرسی که این ویدیوی منو دیدین و روز خیلی خوبی داشته باشین و فعلا خداحافظ.